روز گذشته در ورودی وزارت امور خارجه افغانستان که 5 کشته و چندین زخمی بر جای گذاشت، با موج تند از واکنش های داخلی و خارجی به همراه شده است. معاونت سازمان ملل برای افغانستان، سازمان همکاری های اسلامی، اتحادیه اروپا، ایالات متحده، آمریکا، روسیه، بریتانیا، پاکستان و ایران همچنان مقام های حکومت پیشین انفجار روز گذشته را بزدلانه و خلاف قوانین حقوق بشری عنوان کردند. همزمان سازمان همکاری های اسلامی تأکید کرده که برای تأمین امنیت لازم است تا با عملاً همچون خشونت ها مبارزه جدی صورت گیرد. داعش با پذیرفتن مسئولیت این رویداد گفته که در این حمله 20 تن از کارمندان وزارت خارجه جان باخته و چندین تن دیگر زخم برداشتند، اما با تلاش های زیاد موفق به دریافت دیدگاه مسئولان وزارت داخله و فرماندهی امنیه کابل نشدیم. نوید صمدی گزارش می دهد. واکنش های داخلی و جهانی مبنی بر انفجار روز گذشته در کابل. انفجار روز گذشته در ورودی وزارت امور خارجه افغانستان که 5 کشته و چندین زخمی بر جا گذاشت، با موجی از واکنش های تند داخلی و خارجی به همراه شده است. معاونت سازمان ملل برای افغانستان، سازمان همکاری های اسلامی، اتحادیه اروپا، ایالات متحده آمریکا، روسیه، بریتانیا، پاکستان، ایران و همچنان مقام های حکومت پیشین انفجار روز گذشته را بزدلانه و خلاف قوانین حقوق بشری عنوان کردند. سازمان همکاری های اسلامی تاکید کرده که برای تامین امنیت لازم است تا با عاملان همچون خشونت ها مبارزه جدی صورت بگیرد. برای بازیابی ثبات سیاسی در افغانستان و تامین امنیت لازم برای کل کشور، باید با هر گروه یا افرادی که مرتکب خشونت شوند، مبارزه جدی صورت گیرد. ما باید بدانیم که چرا و چگونه این حمله ها رخ داده است و چه اقدام های مناسب برای جلوگیری از حمله دیگر از سوی حکومت سرپرست اتخاذ خواهد شد. همزمان وزارت خارجه چین در یک نشست خبری گفته که چین با نکوهش این حمله تأکید کرده که امیدوار است امارت اسلامی بتواند از شهروندان همه کشورها از جمله اتباع چینی محافظت کند. از سوی هم ماریا زاخاروا نماینده ویژه وزارت امور خارجه روسیه و اتحادیه اروپا این حمله را به شدیدترین الفاظ محکوم کرده و آن را خشونت آشکار در برابر مردم افغانستان اعلام کردند. هدف حمله روز چهارشنبه بر در ورودی وزارت خارجه کارمندان و ماموران با ظرفیت تحصیل یافته که از حکومت های قبل در اینجا کار میکردن اونا بودن، نه کسی دیگه، و هیچ کس هم ادعا نکنه که بجز از اینا کسی دیگه بودن، چون که در میان طالبان هم این افراد تحصیل یافته، افراد دارای ظرفیت مسلکی چندان محبوبیتی نداره، پذیرش نداره. تا زمانی که طالبان رسما حمله انتحاری را در برابر مسلمان ها، در برابر اتباع کشور، شهروندان کشور، چه ملکی چه نظامی، منع حرام اعلان نکنند، مبارزه در راستای درقت قلقم داعش نتیجه نمیده. همزمان سرپرست وزارت خارجه شام روز گذشته در دیدار با قربانیان این رویداد گفته است که انجام همچون حمله ها کار دشمنان دین و مردم افغانستان است. یک جنایت است، هیچ توجیه ندارن. در این راستا ضعف عدم مدیریت ارگان کشفی و استخباراتی زیرب محسوس می شود، باید جوابگو باشد. غرض جلوگیری و تکرار همچو عملات تروریستی، باید ارگان کشفی و استخباراتی پلان و تدابیر امنیتی ویژه را هر چه زودتر روی دست بگیرد. در همین حال دیدبان حقوق بشر هم از افزایش حمله های گروه داعش پس از روی کار آمدن امارت اسلامی در افغانستان نگرانی کرده است. جنگجویان داعش با حمله های انتحاری هزاره ها و دیگر اقلیت های مذهبی را هدف قرار داده که در نتیجه آن صدها تن کشته و زخمی شدند. شماری از آگاهان هم افزایش همچون حمله ها را به سود حکومت ندانسته و تاکید دارند که روابط افغانستان با جهان و نهادهای دیپلماتیک با خطر مواجه خواهد شد. بسیار بدیهی است که برخواسته از اختلافات میان گروهی در درون طالبان هست و فرکشن های دسته هایی که در اختیار بازی های استخباراتی بیرونی هستند و از این جهت روند مناسبات بین طالبان و بین چین، مخصوصا بین چین را دارن هدف قرار میدن و تحت شعار گرفتن.
داعش با پذیرفتن مسئولیت این رویداد گفته که در این حمله 20 تن از کارمندان وزارت خارجه جان باخته و چندین تن دیگر زخم برداشتند. اما با تلاش‌های زیاد موفق به دریافت دیدگاه مسئولان وزارت داخله و فرمانده امنیت کابل نشدیم.